of Almighty Allah, who is the most merciful and the most compassionate, who is the creator of the creatures, who is the king of the kings. Hello dear students, I hope you're all doing well, safe and sound. Welcome to our new lesson. Grade 10 English book, Unit 3, Lesson 1, page 27 and 28. به نام یاد خداوند بخشاینده و مهربان. السلام علیکم شاگردان عزیز، خدا کنه خوب، جور، صحت و سلامت باشین. خوش آمدین به درس جدید ما و شما. کتاب انگلیسی صنف دهم، فصل سوم، درس اول، صفحات 27 و 28. So, dear students, before we start our new lesson, let's review what we have studied in the previous lesson. In the previous lesson, dear students, we have studied just one section, and it was vocabulary list. ما شما شاگردان عزیز در درس گذشته صرف یک بخش را آموختیم و او بخش ذخیره لغات بود و همون فهرست ذخیره لغات بود که ما شما خواندیم و یاد گرفتیم. So, in today's lesson, خب در درس امروز we will study two sections. ما شما در درس امروز قرار است دو بخش را بیاموزیم. The first section is Introduction to Unit 3. اولین بخش معرفی فصل سوم است. And the second section is Conversation. و دومین بخش محاوره است. So, dear students, I know you did the homework. I'll check at the end. شاگرد عزیز، میفهم کارهای خانگیتان انجام دادین. حتما داخل میبینم. قلم، پنسل، کتابچه‌تان آماده، بیاین که درس خود شروع کنیم. برای حمایت از ما چینل بیگم آکادمی را سابسکرایب کنید و سپس زنگوله را فشار دهید تا به تمام ویدیوهای درسی ما دسترسی داشته باشید و از آنها مستفید شوید. Introduction to Unit 3. معرفی فصل سوم. Going to school. رفتن به مکتب. In this unit, you're going to. در این فصل شما قرار است که learn the usage of simple present tense and comparative adjective. موارد استفاده زمان حال و صفت مقایسه‌ای را بیاموزید. Improve your reading. خواندنتان را توسعه دهید. Learn the meaning of new words. معنای کلمات جدید را بیاموزید. Learn how to write a letter. نامه‌نویسی را یاد بگیرید. Learn how to solve a puzzle. معما حل کردن را یاد بگیرید. بخش بعدی Conversation، محاوره یا گفتگو. ببینیم چی گفته شده. Practice the following conversation with your partner. محاوره زل را همراه با دوست، شریک یا پارتنرتان انجام بدین. تمرین کنین. Mr. Hamidi is interviewing a young British boy called James Brown at Let's Know TV program. آقای حمیدی در حال مصاحبه کردن کی است؟ یک جوان انگلستانی یا یک جوان انگلیسی است به نام جیمز براون. در کدام برنامه؟ در برنامه تلویزیونی چی؟ Let's Know. بیاین که بدانیم. در برنامه بیایید بدانیم چی است؟ آقای حمیدی جیمز براون همراهش چی داره؟ یک مصاحبه داره. بیاین که مصاحبهشان را بخوانیم و ببینیم چی گفتن. دقت کنین. مستر حمیدی، آقای حمیدی میگه جیمز, how does a school in Britain compare with a school here? آقای حمیدی میگه که جیمز، مکتب انگلستان را با مکتب اینجا چگونه مقایسه میکنید؟ جیمز میگه well, Mr. Hamidi, we start earlier. Children begin school at the age of 5 in Britain. It's compulsory. Everyone must go between the ages of 5 and 16. Of course, many pupils continue until they are 18. جیمز با آقای حمیدی میگه که خب آقای حمیدی ما زودتر مکتب را شروع میکنیم. در انگلستان اطفال از سن 5 سالگی به مکتب میروند و ای چی است؟ و همین مکتب رفتن از سن 5 سالگی اجباری است. تمام اطفال بین سنین 5 تا 16 ساله باید مکتب بروند. البته
بسیاری از دانش آموزان تا 18 سالگی مکتب می روند. از سن 5 سالگی شاگرد عزیز تا چند سالگی تا سن 16 سالگی مکتب میرن و چی است؟ اجباری است. مستر حمیدی، آقای حمیدی میگه Do you go to the same school all the time؟ برش میگه آیا در انگلستان همیشه به یک مکتب میروید؟ جیمز میگه No, but I think we go fewer schools than Afghanistan. There are primary schools for children from the age of 5 to 11. Then we go to secondary from age 11 to 18. جیمز به آقای حمیدی میگه که خیر، اما فکر میکنم در مکاتب کمتره نسبت به افغانستان میرویم. برای کودکان سنین 5 تا 11 ساله مکاتب ابتدایی وجود دارد و از سن 11 تا 18 سالگی با دوره متوسطه می رویم. ما شما شاگرد عزیز چند مکتب میریم؟ مکتب ابتدایی، دوره متوسطه و هم دوره چی؟ دوره لیسه. آقای امیدی پرسان کرد، گفت که در انگلستان در یک مکتب میرین شما، یعنی از صنف اول تا آخر شما به یک مکتب میرین؟ گفت که نه، به یک مکتب نمیریم، مگم نسبت به افغانستان در مکاتب کمتر میریم. درست؟ گفت که یک دوره چی است؟ دوره ابتدایی به اطفال که از 5 تا 11 سال سن دارن و یک دوره دیگه است به نام سکندری سکول یا متوسطه که از سن چند ساله 11 تا 18 ساله دو مکتب میرن. درست؟ ادامه میتیم. مستر حمیدی، آقای حمیدی میگه And what is the school day like? Is it long? برش میگه روز درسی مکتب چگونه است؟ طولانی است؟ جیمز میگه Well, it's completely different from Afghanistan school day, but it seems longer. We start at about 9 a.m. and go on until 12, and then there is lunch. میگه که خب با وقت مکتب در افغانستان کاملا متفاوت است. طولانی تر به نظر می رسد. حدود ساعت 9 صبح درس شروع تا ساعت 12 چاشت ادامه داشته و بعدا وقت نان چاشت می شود. یعنی از 9 بجه شروع تا 12 بجه درس می خوانند، 12 بجه نان چاشتشان است. School starts again at around 1:30 p.m. and lasts until 4 p.m. In secondary school, there is usually homework every evening. دقت کنین. مکتب دوباره حدود ساعت 1:30 ظهر شروع و تا ساعت 4 بعد از ظهر ادامه می داشته باشد. معمولا شاگردان دوره متوسطه در پایان هر روز کارخانگی می داشته باشند. از ساعت 9 بجه شروع تا 12 بجه. 12 بجه وقفه نان چاشت و به اصطلاح تفریح تا ساعت 1:30. 1:30 بازم درس شروع تا 4 بعد از ظهر. مستر حمیدی، آقای حمیدی میگه Okay, let's take a short break now. We'll be back in a few minutes. میگه که خب حالا بیایید یک وقفه کوتاه گرفته و بعد از چند لحظه دوباره برمیگردیم. After break، بعد از وقفه. مستر حمیدی، آقای حمیدی میگه Welcome back. Let's ask James some more questions about secondary schools in Britain. James, can you choose the subject that you study in secondary school? آقای حمیدی میگه دوباره خوش آمدید. بیایید از جیمز درباره مکاتب متوسط انگلستان چند سوال بپرسیم. جیمز، آیا رشته را که میخواهید در دوره متوسطه بخوانید می توانید انتخاب کنید؟ یعنی هدف چی رقم است که رشته را که تو میخواهید در دوره متوسط بخوانی میشه قبل از قبل را انتخاب کنی؟ ببینیم که جیمز چی میگه. جیمز میگه Not for the first 3 years, but after that we usually
choose between science and art subjects. Everybody takes English and math. From the age of 16, we can specialize and study only 2 or 3 subjects. جیمز میگه که برای 3 سال اول نخیر، یعنی انتخاب کرده نمیتونیم که کدام مضمونه ما کدام رشته را یعنی ما میخوانیم. بعد از 3 سال اول معمولا بین رشته های علوم ساینسی و هنرها یکی را انتخاب میکنیم. همه شاگردان انگلیسی و ریاضی را انتخاب میکنند. از 16 سالگی به بعد میتونیم فقط 2 یا 3 رشته را تخصصی بخوانیم. ببینید شاگردان عزیز، سیستم نصاب درسی اونا چقدر فرق داره. چی میکنن؟ اونا بعد از 3 سال اول شاگردان عزیز چی میکنن؟ معمولا گفته که بین رشته های علوم ساینسی و هنرها یکش انتخاب میکنیم و گفته که بسیاری شاگردان، یعنی تمام شاگردان، انگلیسی و ریاضی را انتخاب میکنن. یعنی انگلیسی و ریاضی چی است؟ اجباری است و بین رشته های علوم ساینسی و هنرها یکش انتخاب میکنن و گفته که بعد از 16 سالگی ما میتونیم که فقط 1 رشته یا 2 رشته را تخصصی بخوانیم. تخصصی هدفش از که یعنی هم ماستری خود بگیره و هم دکترای خود دمو بخش بگیره. میتونه در 1 رشته و 2 رشته ماستری خود و دکترای خود بگیره. ادامه بدیم. مستر حمیدی، آقای حمیدی میگه Afghan children have to study more subjects when they are older. What about exams? آقای حمیدی میگه که اطفال افغان زمانی که بزرگ میشوند باید مضامین بیشتر را بخوانند. امتحانات چطور؟ جیمز میگه Well, we take exams every year, but the important ones are at the age of 16 and 18. If we pass those exams, we can graduate and get a certificate. میگه که خب ما هر سال امتحان میدهیم، اما امتحانات مهم در 16 و 18 سالگی می باشد. بعد از سپری نمودن امتحان به طور موفقانه می توانیم گواهینامه فارغ التحصیلی را بگیریم. مستر حمیدی، آقای حمیدی میگه اوکی جیمز. Thank you for your presence in our tonight's program. میگه که درست از جیمز. با تشکر از حضور شما در برنامه امشب ما. جیمز میگه You're welcome. Goodbye. میگه خواهش میکنم. خداحافظ. بسیار خوب شاگرد عزیز. محاوره بود که ما شما خواندیم و یاد گرفتیم. بریم به طرف جمع‌بندی درس امروز خود. اما اگر که سوال داره میتونین که پرسان کنین شاگرد عزیز. سوال نیست. بریم بخیر. که سوال داره حامد بفرما. استاد you are welcome چی معنا؟ بسیار خوب. حامد میگه که استاد you are welcome چی معنا میده؟ دقت کنین you are welcome اگر ما دانه دانه معنا کنیم یعنی که شما خوش آمدین. welcome یعنی که خوش آمدین. درست؟ you are welcome یک فریز است، یک اصطلاح است، یک عبارت است به معنایی که خواهش میکنم. درست؟ خب شاگرد عزیز بریم درس امروز خود یک جمع‌بندی کنیم. ما شما شاگرد عزیز در درس امروز 2 بخش را آموختیم. بخش اول ما شما معرفی فصل 3 بود و بخش دوم ما شما محاوره بود که بین آقای حمیدی و جیمز بود که ما شما خواندیم و یاد گرفتیم. بریم به طرف کارهای خانگی. قلم کتابچه آماده نوشته کنین. homework کارخانگی. Write the conversation of page 28. Write the conversation of page 28. شاگردان نهایت عزیز محاوره صفحه 28 که ما شما خواندیم امیر در کتابچه‌تان نوشته میکنین. درست؟ بسیار خوب شاگرد عزیز. این بود درس امروز ما شما. خدا کنه که درس امروز یاد گرفته باشین، براتون مفید و مؤثر تمام شده باشه. تا درس آینده باسم یکی دیگه خدا میبینیم. شما رو به الله یکتا و بی نیاز میسپارم. قبل از آغاز درس بعدی وقفه کوتاه میگیریم.